Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. How are you, my dear students? How are you with the cold or the hot weather? Great, excellent. I hope you be fine and doing well with the lessons, with everything. Great, excellent. Do you ready for the new lesson? Do you remember the previous lesson? Did you do your homework? They are the questions that every day I ask you. درسای قبلیتان مطالعه کردین، خواندین، کارخانگیتان انجام دادین، درس گذشته یادتان هست. Can you tell me which unit we are going to read today؟ یادتان هست؟ میتونید به من بگین کدام یونیت ما میخوانیم امروز؟ یا کدام یونیت هستیم؟ Great, excellent. We are in unit 4. And what was our previous lesson? Great, excellent. In the previous lesson we had some opinion about using phone, and you had a grammar point that you made some questions with the given words or given circle. شما بعضی لغت‌ها رو جمله ساختین، سوال ساختین، امروز لغتایی که بر شما داده بود. خب امیدوار هستم کارخانگیتان درست انجام داده باشین و درس نو با هم شروع بکنیم. See the word to know the pages of the new lesson. We are in unit 4, lesson 4. We have only one page in this lesson, that is page 41. Our lesson is interesting today. We are going to read a text about an activity, because we have studied about doing activities. If you remember in the previous lesson, we had some activities. So today we will study about an activity that you can do in your free time. ما فعالیتی را که امروز میخوانیم خیلی جالب هست. شما میتونین این رو در اوقات بیکاریتان چی کنه؟ انجام بدین یا این کار در خانه انجام بدین. پیش از اینکه ما در کتاب بریم و تکست با هم بخوانیم، من میخوام سر تخته یگان چیزا رو بر شما بگویم. So see the word to know about the text. Do you know about the greenhouse? Greenhouse. شما درباره گلخانه چیزی میفهمین؟ greenhouse، جایی که ما گلها را یا گیاهان را نگاه میکنیم. Have you ever had a mini greenhouse؟ تا حال یک گلخانه خیلی کوچک داشتین؟ شاید بعضی شما داشته باشین، خصوصا کسایی که در قریه‌جات زندگی میکنن حتما بسیار گرین هاوس های خیلی کلان دارین یا شاید خرد داشته باشین. Today we will read a text about making a mini greenhouse, how to make a mini greenhouse. And it will be useful for you. It can be an activity that you can do in your free time. یک فعالیت میتونه باشه ایره که شما در اوقات بیکاریتان انجام بدین. پیش از اینکه ما تکست بخوانم برای که شما بیشتر بفهمین، ما بر شما شکلش یا یگان شکل‌ها را بر شما میکشم. This is a bottle. You have seen some bottles. Yeah, this is a bottle. For example, this is a bottle, yeah? A plastic bottle. یک بوتل پلاستیکی هست. I can cut the cover of this bottle. میتونم بخش قسمت بالای از این بوتل من میتونم قطع کنم. Also I can put some soil at the bottom of this bottle. یک مقدار خاک بعد قسمت پایین از این بوتل قرار میتونم. خاک ما چی رقم باشه و رو شما خوبتر میتونین بفهمین که چه قسم باشه. I can pinch یعنی یک قسم سوراخ میکنم with something like everything. You can میتونم روی هر چیزی قسمت بالایش شما چی کنین؟ هول یا سوراخ در ایجاد بکنین، پنچ بکنین. پنچ یعنی یک قسمی را سوراخ ایجاد کردن. هول یعنی خود سوراخ. این را به خاطر که هوا داخل ازی شود. بعد از اون من میتونم داخلش سید قرار بدم. سید یعنی بذر یا تخم کدام گیاه. کدام سیدها را من میتونم داخلش قرار بدم. For example, I can put corn، جواری. For example, I can put some bean، لوبیا، یا هر چیز دیگه که شما دارین در دسترستان دارین. حتی میتونین یک تخم گل در داخل از قرار بدین. و بعد از او we can sprinkle some water. sprinkle یعنی آب پاشیدن. میتونیم امروز آب پاش یا هر چیزی در این آب بپاشیم و بعد از چند روز صبر کنیم تا این رشد بکنه. و واین یعنی رشد کردن. یه سبز که شد بازیر انتقال میتیم به یک باغچه
یا در گلدان بزرگتر، یک جای خوبتر. ما لیره میخوانیم در انگلیسی. من لغت‌ها رو بر شما گفتم تا شما در جریان متن که من میخوانم شاید با مشکل مواجه نشوین انشالله، چون لغت‌ها رو شما دیدین و من خواندم. حالا ببینیم متن میخوانیم با هم، ببینیم مینی گرین هاوس ما چه قسم جور میشه و کتاب چه چیزایی رو گفته. See this page. In groups of 4 talk about holidays and entertainment. خب اول در گروپ ها میتونید شما درباره entertainments یعنی ساتیری ها یا سرگرمی هایی که شما در رخصتی هایتان انجام میتین صحبت بکنین. یک از ساتیری ها همی کاری است که ما انجام دادیم، یک از سرگرمی ها. What do you do on the holidays? شما در رخصتی هایتان چی کارهای انجام میتین؟ Where do you go on holidays? شما کجا میرین در رخصتی هایتان؟ این فعالیتی که ما کار کردیم میتونه یک فعالیتی باشه یا یک کاری باشه که شما در رخصتی هایتان انجام میتین. This is a reading. Read the passage. من میخوانم متن خوب دقت بکنین. Do you ever get bored at home? Would you like to have some fun? شما تا حال در خانه خسته شدین؟ میخواین یک سرگرمی داشته باشین؟ Start your own mini greenhouse. شروع کنین که بسازین گلخانه کوچک خودتان را. Own یعنی از خودتان. یک گلخانه کوچک برای خودتان بسازین. You will need a plastic bottle, some soil and seeds of your choice. Tomato, corn, lentils, beans, etc. شما میتونین شما یک چیز ضرورت دارین، یک بوتل پلاستیکی مثل که من تصویر براتون کشیده بودم، یک مقدار خاک ضرورت دارین و تخم بعض از گیاها را به انتخاب خودتان. Your choice. به انتخاب خودتان. تومیتو، بانجان رومی، کورن، جواری، لنتلز، عدس یا حتی لوبیا میتونین داشته باشه. هر چیزی که شما اختیار داشته یا دوست دارین. Take the bottle. Remove the label and cap. بوتل بگیرین، قسمت لیبلی که در پشت سرش هست یا برچسبی که در پشت سر بوتل است او را بکنین. همچنین قسمت بالای سرش که مثل که من کت کرده بودم شما ای را ریموو میکنین، یعنی کت میکنین، حذف میکنین، قطع میکنین قسمت بالایش. Pinch a few holes around the top to keep the inside cool. سوراخ میکنین یا به وجود میارین یک چند سوراخ در قسمت بالای بوتل به خاطر که داخل سرد باشه، خنک باشه، خنک شوه. Place some soil at the bottom of the bottle. یک مقدار خاک در قسمت پایین بوتل قرار بتین. Through the seeds and sprinkle them with water. یک تخمه یا بذری که شما دارین داخل از او خاک قرار بتین و آبپاشی بکنین. Sprinkle آبپاشی بکنین همراه آب بتین اونا را. In a few days the seeds will start to wine. یک چند روز بعد در چند روز تخمه‌هایی که شما کشت کردین شروع به رشد کردن میکنه. Water them regularly. به صورت منظم آب بتین یا هر روزه یا یک روز در میان. Regularly منظم. When your plants reach the top, cut the bottom of the bottle and transfer them into a pot or to the garden. وقتی گیاهی را که کشت کردین شما به قسمت بالای بوتل رسید، یعنی رشد کرد و کلان شد، شما میتونین قسمت بوتل پایین بوتل کت بکنین، قطع بکنین و گیاهتان انتقال بتین به یک گلدان یا به باغچه انتقال بتین. How was the reading? Was it interesting for you? Do you want to do this activity at home? Do you want to have a mini greenhouse at home? میخواین شما هم یک گلخانه بسیار کوچک مثل ازی داشته باشین. اگر شما چندین باری کار اکتیویتی را انجام بدین حتما گیاهای مختلف خود داشتین و میتونین برای خود یک گلخانه جور بکنین. Now if you like this one and if you enjoyed the reading, let's do the next exercises. حالا که خوشتان آمد از بخش ریدینگ، پس به این بخش بعدی شکار بکنیم با هم. The next part are the questions that are related to the reading. سوالایی هست که مربوط ریدینگ هست. The first part is A, complete sentence. این جمله را مکمل بسازین. A greenhouse is a place where. یک گلخانه یک جایی است که چی؟ You can grow some plants. You can have plants. You can
you can have different flowers and different fruits. tree. شما میتونید یک گلخانه جایی است که میتونید درختای سیب، حتی درختای میوه خیلی کوچک داشته باشین، یا میتونین گلها را داشته باشین. میتونین جمله را به دلخواه خودتان پر بکنین که یک گلخانه چه قسم جایی هست. Part B. Choose the correct words. ببینید معنای لغت، شما از یک از اینا انتخاب بکنین کدام از این لغت ها معنای از این لغت هست. Place means، در تکستی که ما خواندیم، در متنی که ما خواندیم، place چی معنا میده؟ Place means put, buy or cook. Great, excellent. میبینیم خیلی خوب جواب میدین. Place یعنی put، گذاشتن معنا میده در این متن ما. The next one, a cap means. هدفش از cap در ریدینگ ما چی بود؟ A pot, a cover, a bottle. بسیار عالی. هدفش از cap a cover هست، یعنی قسمت بالای بوتل بود که ما صحبت کردیم دربارش. The next one is wine means die, grow, find. معناش مردن هست، رشد کردن هست یا پیدا کردن. بسیار عالی. معناش چی هست؟ grow هست، رشد کردن. Mini means very small, very big, very tall. Which one is the meaning of this one? Excellent. Very small. معناش هست very small. The next part that will be your homework is like this one. Part C رو من میخوانم که کارخانگیتان هست. Answer the questions. Number 1. What do you need to make a mini greenhouse? شما چه چیزایی را ضرورت دارین که یک مینی گرین هاوس داشته باشین؟ نام بگیرین از متن و نوشته بکنین در این قسمت. Why do you make holes in the bottle? پینچ ما استفاده کرده بودیم، یعنی ایجاد کردن یک سوراخ ما استفاده کرده بودیم. میگه چرا شما این سوراخ ها را در بوتل میسازین؟ از متن بود جواب شما پیدا بکنین و نوشته بکنین. The last one is, when do you put the plant in a pot or the garden? چی وقت شما می گیاهتانه در یک گلدان یا در یک باغچه قرار میتین، از داخل بوتل میکشین. The answer also was in the reading. You can find and you can write down the answer here. Okay, it was our lesson. In this lesson we had a great text or passage about an activity that you can do in your free time that can be a hobby for you too. You can make your mini greenhouse at home and you can have many different plants and you can grow different seeds. Yeah? First you start from putting the seeds in the bottle, then you can transfer them from the bottle to the pot or to the garden. Then you can have your own mini greenhouse. That was interesting and we have read about that reading. Okay, how was it for you? امیدوارم بر شما هم ریدینگ و تکستی که ما خواندیم دلچسب بوده باشه و شما بتونین از این فعالیت استفاده بکنین و اوقات بیکاریتان مینی گرین هاوس خود جور بکنین. Okay, and you have your homework. و کارخانگی رو ما بر شما دادم در جریان که چی کارخانگی رو انجام بدین. Beside these parts that is your homework, that are your homework, also I ask you to read the reading part again and try to put out the difficult words. ما باز هم در پالی کارخانگی بر شما دادم و میخوایم متن درس بخوانین، لغتایی که بر شما مشکل هست بیرون نویس بکنین و در کتابچه ها معنایش هم نوشته بکنین، پیش خود تمرین بکنین لغتهایش و متن کوشش بکنین روان بخوانین. Have a good time and try to do your homework.